این هفته روی آب، زیر آب، یعنی کی میتونه باشه؟ و نسل جدید کنسول‌های بازی. خوش اومدید به کلیک. من نیما اکبرپور هستم. مسابقات قایقرانی جام آمریکا یکی از بزرگترین و سخت‌ترین رقابت‌ها در حوزه قایقرانیه. ما در این بخش می‌خوایم ببینیم که برای اینکه یک قایق بتونه در رقابت‌ها حضور داشته باشه، باید چه امکانات و چه چیزهایی داشته باشه. جام آمریکا مثل فرمول 1 قایقرانی می‌مونه. سریع، بسیار رقابتی، ولی فقط با انرژی باد. قایق‌ها اسمن روی آبند، ولی در عمل پرواز می‌کنند. زیر قایق باله‌های کوچیک کار گذاشتن که عملاً همون کار بال رو می‌کنه. یعنی کل بدنه قایق رو از روی سطح آب بلند می‌کنه و در نتیجه اصطکاک شدیداً کم میشه. فکر کنم من 35 سال پیش قایقرانی یاد گرفتم یا یه همچین زمانی. وقتی با اون موقع فکر میکنم که 8 سالم بود و وقتی فکر میکنم که الان قایق‌ها 50 گره دریایی سرعت دارن، یعنی مثلا 100 کیلومتر بر ساعت، به نظرم خیلی عجیب میاد. در بندر پورتسموس انگلستان، تیم سربن اینزلی که قهرمان المپیک شده، داره یکی از 5 قایقی رو که قرار مارس سال آینده مسابقه بدن میسازه. جام آمریکا یک قانون عجیب داره. اونم اینه که هر کی جام رو ببره، قوانین مسابقه سال بعد رو اون تعیین میکنه. یعنی برنده تعیین میکنه سال بعد با چه قایقی مسابقه بدن و چند تا ملوان روی قایق باشه. در نتیجه تیم ها برای هر جام باید عملاً یک قایق جدید طراحی کنند. قهرمان پارسال تیم نیوزلند بود و اونا گفتن مسابقه امسال باید در نیوزلند باشه. قایق رو هم گفتن به جای دوتا بدنه باید یک تک بدنه داشته باشه. یه تعداد دیگه از قوانین رو هم عوض کردند. یکی از تغییرات بزرگ قوانین جام امسال این بوده که حق نداریم قایق رو امتحان کنیم. یعنی نمیتونیم ببریمش توی تونل باد یا مخزن یدک‌کش. در نتیجه تمام آزمایش ها باید با شبیه سازی انجام بشه. یعنی با دینامیک سیالات محاسباتی روی کامپیوترها. مکس استار یکی از اعضای تیمی که تعداد زیادی طرح مجازی قایق رو آزمایش کردند. یعنی بارها قایق رو توی محیط نرم افزار ساختند و تلاش کردند کاراییش رو در آب و در هوا بهتر کنند. در واقع تیم INOS بریتانیا باید یه مسئله بزرگ ریاضی رو حل کنه. باید همه شرایط هوایی و شرایط هیدرودینامیک قایق رو در حال حرکت روی آب شبیه سازی کنه. و خب تعداد سناریوها خیلی زیاده. برای اینکه شبیه سازی کنیم وقتی آب به بدن قایق یا بادبان قایق میخوره چی میشه؟ اون سطح رو به پیکسل‌های ریز تقسیم میکنیم. یعنی کل قایق رو تبدیل به پیکسل‌های مربعی کوچک میکنیم و روی هر کدوم اونها محاسبه ریاضی انجام میدیم. نگاه میکنیم چه دما و فشار و نیروهایی در اون بخش فعالن. اینجوری میتونیم حساب کنیم بعدش چی میشه و اتفاقی که در یک پیکسل میفته چطور روی یک خط به پیکسل بعدی و بعدیش میرسه و یوهو میبینیم تصویر یک قایق واقعی رو در شرایط واقعی مسابقه و اینکه چه جوری میشه در آورده ایم. هرچه شبیه سازی دقیق تر باشه، هرچه قایق رو به پیکسل های بیشتری تقسیم کنید، مدلتون دقیق تر میشه. اما هر پیکسل رو یک پردازشگر مجزا شبیه سازی میکنه. در نتیجه توان پردازش خیلی بالایی نیازه.
البته خدمه قایق میتونن طراحی مجازی رو امتحان کنند. شبیه ساز دقیقاً میدونه هر تر وقتی زیر دست ناخدا بیاد چطور رفتار میکنه. البته موضوع فقط طراحی نیست. ملوان ها هم در بالاترین سطح ممکنند. همشون باید از لحاظ جسمانی در بهترین شرایط باشند. و این بخش کار به عهده بن ویلیامزه که رئیس کارایی انسانیه. او هم از داده هایی که ساعت گارمین گردآوری کرده استفاده میکنه تا آمادگی جسمانی ملوان ها رو رصد و بهترین ترکیب تمرین و استراحت رو پیدا کنه. من فقط دنبال اینم که ببینم چقدر تمرین کردن، بدنشون چطور با اون تمرین خودش رو وقف داده و چقدر زمان استراحت نیاز دارن تا از محرک اون تمرین بیشترین بهره رو ببرن. مردم فکر میکنن اگه تمرین کنی به لحاظ جسمی آماده میشی، ولی نمیشی. در واقع آمادگی جسمانی در استراحت بعد از تمرین به دست میاد. یعنی تمرین فشاره. وقتی بدن رو تحت فشار میذاری، خودش رو باهاش وقف میده. ولی فقط موقعی که داری بعد از اون فشار استراحت میکنی. نکته جالب این ورزش اینه که شبیه فرمول یک نیست. هر قایق ممکنه با قایق‌های دیگه فرق کنه. کل ماجرا ناشناخته است و هیچ فرمول آزمایش شده و قطعی برای پیروزی وجود نداره. الان 5 دقیقه اول رو شبیه سازی کردیم. قرار دسامبر یه مسابقه داشته باشیم. مسابقه کریسمس. که به نوعی دستگرمی مسابقه اصلی و خیلی سریع میفهمیم که درست کار کردیم یا نه. در دوران کرونا که اغلب محیط‌های تفریحی بسته شدن یا فعالیت نمی‌کنند، یک شرکت هست که می‌خواد سرگرمی رو در کنج خونه به شما عرضه کنه. البته صرفاً یک تجربه صوتی نصیبتون میشه، ولی جالبه. کافیه چشاتون رو ببندید و به صدای اتفاقات عجیب و غریبی که دور براتون می‌افته گوش بدید. چون صداها به صورت سه‌بعدی و به صورت باینورال، در واقع دو گوش ثبت شدن، حسی که شما از شنیدنش خواهید داشت هم سه‌بعدی خواهد بود. قبلا تو کلیک به این پدیده پرداختیم. واقعا پدیده حیرت انگیزیه. صدای دو گوش یا باینورال یه جور روش تولید صداست که یه تجربه فراگیرتری رو به ما میده، مخصوصا برای افرادی که با هدفون گوش میدن. خب طرف چپ یه کارگاه تولید صدایی معمولی داریم. تهیه کننده اینجا میشینه و صدا رو طبق معمول هر برنامه‌ای تدوین و میکس میکنه. وقتی که میرسیم به این نمایشگر وسطی، یه افزونه داریم که به تنظیم کننده این امکان رو میده که صداها رو در فضا دور سر شنونده تکون بده. هر نماد نشان دهنده یه صداست و اینکه چگونه دور شنونده در فضا حرکت میکنه. و بعد میرسیم به نمایشگر آخری در سمت راست و اینجاست که صداهای نمایشگر چپ و نمایشگر وسطی تبدیل میشن به سیگنال صدای دو گوش برای هدفون. و اینجا میبینین که حرکات شنونده که داره میچرخه رو ردیابی میکنه و با استفاده از این میشه برنامه و محتوای واقعیت مجازی درست کرد. رادیو دارک فیلد. همه هستین؟ بله. هر کی توی اتاق خودشه. حالا چشمتون رو ببندین. ببندین و باز هم نکنین. اگر قبل از اینکه برنامه تموم بشه چشمتون رو باز کنین، ممکنه لایه نازکی که این جهان رو از جهان اتاق بغلی جدا میکنه به هم بخوره و اعصابتون داغون بشه. همین جور که چشمتون بسته است، تصور کنین یک نفر روبروتون نشسته. نگاه نکنین. نمیخواد نگاه کنین که طرف نزدیکه یا نه. نزدیکه. برنامه برای زوجها طراحی شده، ولی این نکته رو که در نظر نگیری، کلش برای اینی که خودت رو توی دل داستان تصور کنی. اسم برنامه دابله، جدیدترین برنامه رادیو دارک فیلده. آخرین تولید صوتیشون توی کانتینرهای بار بوده که تاریکی مطلقه. حالا همون تجربه رو با یک اپلیکیشن و یک هدفون هم میشه انجام داد. When we
موقعی که روی این تجربه های خونگی کار میکردیم، هدفمون این بود که مثل تجربه برنامه زنده بشه. یه عنصر مهم این ماجرا اینه که زمان بندی داره، یعنی اینکه یه اتفاق در یه زمان مشخص میفته، در نتیجه یه حالت تجربی جمعی داره. شنونده ها هر کدوم توی خونه خودشون همزمان تجربه میکنن. تصورم اینه که علاقه به صدای باینورال به خاطر واقعیت مجازی بیشتر شده. کلن مردم بیشتر به اینجور تجربه ها که میری توی دل یه روایت توجه نشون میدن. هی دارم فکر میکنم الان یه اتفاق میفته که میترسم و از جا میپرم. خیلی حس ترسناکیه. دو نفر که سالهاست همدیگر رو میشناسن پشت یه میز نشستن، منتها به جای یکیشون یه روح خبیث نشسته که معلوم نیست چه نیت پلیدی داره. هرچی هست خیر نیست. اون یکی هم داره نقشه قتل میکشه. اوه اوه اوه، قتل؟ یکی روح خبیث شده؟ اون یکی هم میخواد یکی رو بکشه. این برنامه هم مثل صداهای باینورال دیگه که قبلا تو این برنامه دیدیم با سر باینورال ضبط شده. شبیه سر آدم میمونه که توی هر دو گوشش میکروفون کار گذاشتند. فرض میکنی این سر یکی از شنونده هاست که داره اجرا رو گوش میده. بنابراین هرچی که این سر میشنوه انگار شنونده بعدن داره با هدفون میشنوه. Would be from the perspective of the future audience member listening with headphones. And one of the things that و یه کار که ضبط آنالوگ باینورال بهتر از فضاسازی‌های صوتی همزمان انجام میده، شبیه‌سازی صدای نزدیکه. الان داریم عناصر فناوری دیگه هم بهش اضافه می‌کنیم، از جمله میکروفون‌های زنده که صدای میکروفون فضا رو شبیه‌سازی می‌کنه. ضمن اینکه تشخیص صدا و چند تا چیز دیگه هم داریم میذاریم که قابلیت تعاملش بیشتر شه. صبر کنین لحظه موعود برسه. چون روبروی من اون روح خبیث همچنان چشماش بسته بود. من هم با چاقو زدمش. و اون نسخه خبیث از بین رفت. حالا شریک واقعی میتونه برگرده. خیلی ممنون. حالا میتونین هدفونتون رو بردارین. ایدهش که به نظرم خیلی بامزه بود، ولی خب داستانش زیاد تعریفی نداشت. صداها رو ولی خوب طراحی کرده بودند و اگر هدفون رو گوشتون بذارید خیلی باحال و خیلی جالب خواهد بود. نکتهش اینه که میخوان دو نفر روبروی هم بشینن و این هدفون ها رو سرشون بذارن و به صداها گوش کنن. میشه صداها رو کاری کرد که از یک نقطه خاصی از اتاق بیاد. یعنی هر کسی بنابر جهتی که نشسته میتونه صداها رو بشنوه و خب خیلی جالب و بامزه میکنه کار رو. این هفته هارلی دیویدسون از دوچرخه الکتریکش سریال 1 رو نمایی کرد که ماه می 2021 وارد بازار میشه. دانشمندان با قطعیت از وجود آب روی ماه خبر دادن که اونها رو به ایجاد یک پایگاه ثابت روی این کره امیدوارتر کرده. و شرکت پرداخت آنلاین انت گروپ از شرکت‌های وابسته به علی بابا متعلق به جک ما قرار ماه آینده با شکستن رکورد بیشترین ارزش‌گذاری وارد بازار سهام بشه. این هفته همینطور ماهواره عرضه خدمات اینترنتی استارلینک متعلق به اسپیس اکس اعلام کرد برای آزمایش خدماتش به دنبال افرادیه که انتظار زیادی نداشته باشند. داوطلبان باید $500 برای نصب راوتر و آنتن هزینه کنند و برای دریافت اینترنت هم ماهی $100 بپردازند. عرضه بازی سایبرپانک 2077 دوباره تا 10 دسامبر به تعویق افتاد. علت تأخیر چالش‌های آماده سازی بازی چند پلتفرمی عنوان شده. سازنده بازی CD Projekt Red ضمن پوزش پیش بینی کرده که کلی از طرفدارای بازی از این خبر ناراحت شن و سوالاتی در ذهنشون ایجاد شه. سپات سگ رباتی بوستون داینامیکس برای تشخیص میزان تشعشعات رادیواکتیو به چرنوبیل فرستاده شده. پیش بینی میشه 34 سال بعد از فاجعه انفجار همچنان 200 تن سوخت رادیواکتیو در محل این نیروگاه اتمی وجود داشته باشه.
و در آخر یه ربات دیگه هم به اسم اسپات داره سعی میکنه یاد بگیره چطور مثل یک سگ رفتار کنه. گروهی از دانشگاه جانز هاپکینز دارن با استفاده از تکنیک تقویت مثبت تشویق و پاداش این ربات رو آموزش میدن. وقتی ربات یک وظیفه رو درست انجام میده، جایزه میگیره. محققان میگن با این روش میشه چیزی که معمولاً یک ماه طول میکشه رو دو روزه آموزش داد. سری اکس اکس باکس 10 نوامبر وارد بازار میشه و ما قبل از عرضه رفتیم سراغش تا کمی از تجربه بازی باهاش براتون بگیم. البته این فقط یه آزمایش کوچیکه و با تجربه کنسول نهایی متفاوت خواهد بود. کنسولی که ما چند هفتهی باهاش سر و کله زدیم نسخه پیش از عرضه است و خیلی چیزا از رابط کاربری تا کاراییش تا زمانی که دستگاه نهایی شه و به دست مشتری برسه بهتر و بهتر خواهد شد. برای همین اینجا بیشتر راجع به یه سری امکانات محدودش صحبت میکنیم. اولین گیم های نسل آینده بازی ها زوج متضادی هستند. RPG یاکوزای ژاپنی شبیه یک اژدها و گیم مسابقه‌ای Dirt 5. دوتا بازی کاملا متفاوت که نشون میدن نسل جدید بازی ها خیلی شبیه بازی های قبلی هستند، فقط یکم آب و لعابشون بیشتر شده. یه بازی ایفای نقش یا رول پلی مبارزه‌ای مثل یاکوزا شاید بهترین انتخاب برای برخ کشیدن توانایی‌های تازه این کنسول نباشه. برداشت تا حدی سورئال از زندگی یه تبهکار ژاپنی با فریم ریت بالا تصاویری زیبا با حرکاتی نرم ارائه میدن. ولی این برای آگاهی اصلی نسل جدید کنسول کافی نیست. برای این منظور به یه عنوان پرتحرک و پرسر و صدا احتیاجه و اینجاست که گیم مسابقه‌ای حسابی میدرخشه. Dirt 5 رانندگی در مسیرهای متنوع جاده خاکی، اونم تو آب و هوای مختلفه. اما اینجا هم تصاویر خوبن ولی محشر نیستن و بازم انتظارمون از نسل جدید کنسول‌ها و بازی‌هاشون رو برآورده نمی‌کنن. یکی از امکانات فوق‌العاده سری X کم کردن زمان بالا اومدن بازیه. این تا حدی به لطف NVMe SSD و معماری سریعش که سخت افزار کنسول رو به نرم افزار هوشمندش گره میزنه. بالا اومدن بازی هنوز زمان میبره ولی به مراتب کمتر از قبل. و وقتی با کنسول قبلی مقایسش کنین بهتر متوجه تفاوتشون میشین. مثلا اگر نومنز اسکای رو روی وان اکس لود کنین 1.5 دقیقه طول میکشه تا بالا بیاد. روی سری اکس فقط حدود 20 ثانیه طول میکشه. فوق‌العاده سریع‌تره. و وقتی گیم بالا اومد و آماده بازی شد تأثیر مثبتش رو روی تصاویر هم میشه دید. نکته دیگه قابلیت کویک رزیومه، یعنی رفتن سراغ یه بازی دیگه. روی نسل فعلی کنسول ها الان چند دقیقه طول میکشه تا یه گیم متفاوت از اون که دارین باهاش بازی میکنین رو لود کنین. این زمان تو کنسول جدید فقط چند ثانیه است. در سری X کویک رزیوم فوق‌العاده کم شده و زمان رفتن از یک گیم به گیم دیگه و ادامه بازی از همون جایی که ولش کردین کلی پایین اومده. ما در آزمایشمون موفق شدیم هر بار بین 5 بازی این قابلیت رو امتحان کنیم، اما ممکنه در دستگاه نهایی نتیجه فرق کنه. در مورد قابلیت سازگاری این نسل از کنسول ها با گیم های قبلی هم خیلی صحبت شده و فهرست بلند بالایی از گیم ها هست که میشه روی سری X بازی کرد. صحبت از اینه که قیمت نسل جدید گیم ها حدود 90 دلار باشه. عناوینی که برای سری X و PS5 ازشون صحبت میشم خیلی هیجان انگیز نیستن. برای همین کاتالوگ بازی های قدیمی ولی خوشنام میتونه جذابیت این کنسول ها رو بیشتر کنه. سری X با کلی از بازی های قبلی سازگاره. از جمله نه همه ولی با خیلی از بازی های ایکس باکس های قدیمی، یعنی ایکس باکس وان، 360 و نسخه اولیه این کنسول. و در مورد خود ماشینم باید گفت که حضور سنگینی در اتاق نشیمن داره. از نسخه قبلی یعنی ایکس باکس وان که جایگزینش میشه خیلی بزرگتره. خیلی شبیه اون تکه سنگ فیلم اودیسه فضایی 2001ه.
واقعا دستگاه گنده‌ایه و در حالی که خود کنسول جای زیادی اشغال میکنه، خوشبختانه خیلی بی سر و صداست. وقتی بالاش وایسین که درست جای پنکشه، تقریبا هیچی نمیشنویم. دیگه چیزی به عرضه نهایی نسل جدید کنسول‌های بازی به بازار نمونده. در آینده قطعا مفصل‌تر به این کنسول‌ها از جمله مدل ارزون‌تر یعنی سری S و همینطور PS5 خواهیم پرداخت. سد بزرگ مرجانی یکی از شگفتی‌های دنیاست. بزرگترین ساختار زنده کره زمین. حدود 2200 کیلومتر طول داره. اونقدر عظیمه که از فضا هم دیده میشه. منتها احتمالاً شنیدید که به شدت در خطره. بالا رفتن دمای آب و تغییرات محیطی باعث میشه مرجان‌ها سفید بشن. و امسال برای سومین بار در 5 سال اخیر این اتفاق در ابعاد گسترده افتاده. این دفعه برای اولین بار سفیدی مرجان تحت تنش از این سر تا اون سر ادامه داره. سایکلون یا چرخند و تغییرات اقلیمی صخره‌های مرجانی رو به شدت تهدید می‌کنند و تازه عوامل دیگه هم هست. به همین خاطر رفتیم استرالیا تا از نزدیک ببینیم موضوع چیه. شکر، صنعت 1 میلیارد دلاری استرالیا. تقریبا تمام نیشکر استرالیا در کوینزلند کشت میشه، درست کنار سد بزرگ مرجانی. ضایعات این مزارع نیشکر از جمله سمهای گیاهی و حشره‌کش‌ها آینده و سلامت سد بزرگ مرجانی رو به شدت تهدید میکنه. کریس و بلیندا حسگرهای هوشمند آبی ساختند که میزان ترکیبات نیتراتی کشتزارها رو از دور اندازه میگیره. وقتی نیترات زیاد باشه، جلبک بیشتر میشه و تنوع مرجانی روی صخره‌ها کمتر خواهد شد. نور از اینجا میتابه و نیترات رو از اینجا اندازه میگیریم. سامانه‌ای که اونا طراحی کردن یک تعدادی حسگر و یک کامپیوتر توی یک جعبه ضد آب. با این دستگاه میتونن 24 ساعته نیترات رو با دقت اندازه بگیرن. نکته بسیار مهم دیگه اینه که تأثیرات بارش‌های مختلف رو هم می‌سنجند. ممکنه مقدار نیتروژنی که از هر کرت مزرعه سرریز میشه زیاد نباشه، ولی واقعیت اینه که همون مقدار کم وقتی در مساحت زیاد ضرب میشه برای تخریب کافیه. این سیستم‌های دریایی با نیتروژن بالا شکل نگرفتن، در نتیجه همین که یک کم مقدارش بره بالا توازن به هم می‌خوره. یک راه حل میتونه این پهپاد سمپاش باشه که از بالا سم میزنه و به علفهای هرز که در حالت عادی سخت میشه بهشون رسید میرسه. در نتیجه میزان کل مواد شیمیایی که باید روی مزرعه استفاده کرد خیلی کمتر میشه. خیلی وقتها اینجا به خصوص در فصل بارندگی اصلا نمیشه رفت توی مزرعه. خیلی مرطوب‌تر از اونه که بشه رفت. هم نیشکرها بیش از حد رشد میکنن. در نتیجه تنها راهی که میشه سمپاشی کرد از بالا و با یه جور هواپیماست. پهپاد DJI 4 تا حسگر رادار داره که میتونه به اندازه کافی بره پایین ولی به نیشکرها نخوره. خروجی‌هاش رو هم به شکل خاصی طراحی کردن که دقیقاً به اندازه لازم سم بریزه تا قطره‌ها با باد پخش نشن. اما این دستگاه‌های پرنده به طرق دیگه هم به مرجان‌ها کمک می‌کنند. دکتر کرین جوشس با پهپادهایی کار می‌کنه که حسگرهای تصویری خاص دارند و اطلاعات جزئی رو که به چشم آدمیزاد نمیاد جمع می‌کنند. این شیوه جذب یا انعکاس نور رو اندازه میگیره. مثلا ما برگ درخت‌ها رو سبز می‌بینیم چون نور سبز رو برمیگردونن. چیزهای مختلف روی صخره‌های مرجانی هم نورهای مختلف منعکس می‌کنن. اینجوری می‌تونیم بفهمیم چی روی صخره‌ها هست و وضعیت سلامتیشون چطوره. اینجوری تازه آدم می‌فهمه ابعاد کار یه پهپاد چقدر کوچیکه. یه روب که پرواز کنه تازه این تیکه کوچیک اینجا رو پوشش میده و این تیکه خودش یکی از 3000 تا صخره از سد بزرگ مرجانیه. برای اینکه ابعاد و پیچیدگی‌های زیست بوم مرجان‌ها رو بفهمیم، رفتیم به قلب پژوهش‌های دریایی استرالیا، یعنی مؤسسه علوم دریایی. اسم این هست سی‌سیم،
یکی از پیشرفته ترین شبیه سازهای مرجان در دنیاست. 33 تا مخزن، 140 تا پمپ و بیش از 42 کیلومتر لوله و همش با فناوری ویژه این مجموعه کنترل میشه. این قطعات که این پشت میبینین پهاش رو کنترل میکنن، در واقع فرایندهایی رو که در مخزن رخ میدن و فعالانه و متناسب با وضعیت داخل مخزن. اینجوری کنترلمون روی آب دریا به مراتب دقیق تر میشه، در نتیجه شرایط به مراتب به محیط مرجانها شبیه تره. با این میتونیم دما رو تا 0.1 درجه سانتیگراد تنظیم کنیم، میتونیم آب و هوا رو فصلی یا حتی روزانه طبقه بندی کنیم، میتونیم میزان نمک آب رو کنترل کنیم، میتونیم جریان‌های آب شیرین بسازیم و آلاینده‌ها رو هم شبیه سازی کنیم. حالا چه مواد مغذی، چه سم و حشره کش و خیلی عوامل مؤثر دیگه. البته این راه حل نیست. چاره در برخورد با تغییرات اقلیمی و کربنی شدن اقتصاده. ما فقط دنبال راه‌هایی هستیم که بشه مرجان‌ها رو زنده نگه داشت تا زمانی که چاره‌ای برای اون معضل اصلی پیدا بشه. تجهیزات علمی، پهپاد، حسگرهای ناظر، همه اینها بخشی از تلاش‌هایی که برای زنده نگه داشتن مرجان‌ها انجام میشه. درسته که حفظ کامل این پدیده طبیعی تغییرات بنیادی میطلبه، ولی گام‌های کوچیک هم میتونه به تغییرات بزرگ منجر بشه. یکی دیگه از برنامه کلیک همینجا به پایان میرسه. تکرار این برنامه رو در وبسایت ما ببینید به نشونی bbcpersian.com/click یا از طریق یوتیوب BBC فارسی تماشاش کنید. برنامه قبلی ما اونجا در دسترس هستند. کافیه برید به لیست کلیک تا همه برنامه ها رو اونجا ببینید. با ما در تماس باشید از راه توییتر با شناسه @persianclick. ممنون از همراهی شما. تا برنامه بعد با موضوعاتی نو، بدرود و خدا نگهدار.